سلام دوستان، چطورین؟ من آیمام، خیلی خوش اومدیم به یه ولاگ دیگه با من. امروز اومدم راجع به شرایط اجاره خونه توی اربیل صحبت کنیم و اینکه هزینه اجاره خونه توی اربیل چقدره. اولین نکته‌ای که باید بهتون بگم، شما قبل از اجاره خونه، در واقع قبل از اینکه شما بخواید برین ریل استیت، باید حتما اقامت داشته باشین. اگر شما اقامت نداشته باشین به هیچ عنوان اینجا نمیتونید خونه اجاره کنید. اینجا مثل جاهای دیگه نیست که مثلا شما میرین مسافرت، میرین اونجا خونه اجاره میکنید و واسه چند شب میمونید. اینجا اگر اومدید مسافرت حتما باید برین هتل. پس شرایط اول گرفتن اقامته و از اونجایی که اربیل توی این 1-2 سال حسابی بزرگتر شده، قطعا نمیشه توی یه ویدیو بخوام راجع به تک تک آپارتماناش یا تک تک خونه هاش صحبت کنم و اجاره رو بهتون بگم. یه چیز میانگینی رو بهتون اعلام میکنم که بتونه بهتون کمک کنه و بهتون میگم برای مهاجرا چه لوکیشنی مناسب تره. از اونجایی که اربیل خیلی بزرگ شده، تو این 7 سالی که من اینجا بودم رشد اربیل رو واقعا به چشم دیدم و اربیل روز به روز در حال گسترشه، در حال بزرگ شدن. همونطور که تو ویدیو قبل بهتون گفتم، هر روز داره تاورهای بزرگتری ساخته میشه، در واقع یه جور رقابت شد و 100% من نمیتونم همه خونه های اربیل رو توی ویدیو جا بدم. اومدم به 3 دسته تقسیم کردم. 1 گلزونشه، 2 یه جای متوسط رو گفتم و 3 یه جای قیمت مناسب تر رو بهتون پیشنهاد میدم که وقتی که ورود کردیم به اربیل نخواهید زیاد تایمتون رو هدر بدیم واسه گشتن لوکیشن. و دومین چیز اینه که شما جایی رو انتخاب کنید که به محل کارتون نزدیک باشه. به نظر من اینجوری خیلی از هزینه هاتون میتونه کمتر بشه در صورتی که ماشین نداشته باشین، چون هزینه تاکسی یه مقدار بالاست و بهتره که خونتون نزدیک به محل کارتون باشه. برای هزینه‌ای که من قرار شما رو ببرم پیش یه متخصص، پیش ریل استیت و اونجا قیمت بروز رو بهتون بگه و اطلاعات دقیق رو بهتون بدیم، بزنید بریم. الان توی خیابون ویتالیم، داریم میریم به سمت ریل استیت. خب من رسیدم ریل استیت یا به زبان کردی و عربی اقارات. بریم که آمار دقیق و تخصصی تری از اجاره خونه ها بهتون بدم. آقای زنگ زده چند جا آمار دقیق قیمت ها رو در بیاره توی گلزون، چون این منطقه که من اومدم اقارات یا همون ریل استیت منطقه گلزونه و آمار دقیق رو براتون میذارم. بچه من دوست ندارم بخوام قیمت های الکی بهتون بدم، به خاطر همین منتظر موندم تا دقیق ترین آمار به دستم برسه و بعد از اینجا میریم یه جای متوسط تر و جای متوسط ترم بهتون قیمت میدم. اینجا ساختمون 2 تاور، 4 تاور و 5 تاور امارف رو داریم که همه واحداش 3 خوابه هستن و یه آشپزخونه خیلی بزرگ دارن. هزینه اجارش هم از $500 شروع میشه تا $650، بستگی به ویو داره. اینجا پروژه ویو اونیو رو داریم که از استودیو داره تا 3 خوابه و هزینه اجاره از $300 هست تا $800 و یه لوکیشن خیلی خوب داره، دقیقاً توی 100 متریه و اینکه تازه هم ساخته شده. اینجا پروژه امپایر ورد رو داریم که بزرگترین پروژه اربیل تا الان و این ساختمون که میبینید امپایر اسکوئره که هنوز کامل ساخته نشده. همونطور که میبینید مغازه‌های پایینش هم هنوز کامل نیست و این 3 تا ساختمون کوچیک‌تر اینا هم ساختمون‌های امپایر هستن که اداری تجاری هستن، توش سالن هست، باشگاه، کافه و رستوران. الان داریم وارد امپایر ورد میشیم و اولین ساختمونایی که داریم ساختمون‌های وینگزا هست، در واقع که 15 تا وینگز داریم میبینید توی نقشه و اجارهشون از 2 خوابش که بخوام بهتون بگم $800 تا $900، 3 خوابش هم که از $900 تا $1000. و روبرومون هم امپایر بیزنس رو میبینید که شرکت های مختلف اینجا آفیس زدن و همونطور که از اسمش معلومه واسه بیزنسه. و میریم به سمت امپایر رویال. امپایر رویال قدیمی تر از وینگزه و اجارش هم از $600 هست
تا $900. درسته یه مقدار قدیمی تر از بقیه تاورای امپایره، ولی جای آرومیه و اینا هم که همون وینگز ها هستن. از یه نمای دیگه بهتون نشون دادیم. اینجا هم امپایر دایموند رو داریم که 3 تاور داره و از استودیو شروع میشه تا 2 خواب و هزینه اجارش هم از $350 هست تا $700 و از امپایر وینگز هم جدیدتره. اینجا هم پرل امپایر رو داریم که 7 تاور داره و همه تاورها اوکی هم. مردم دارن توش زندگی میکنن. شاپ ها باز شده، فقط فکر میکنم یکی از تاوراش هنوز تموم نشده و از استودیو داره تا 2 خواب. هزینه اجارش هم از $400 شروع میشه تا $700. الان تو خیابون 100 متری هستیم و نمای کلی امپایر ورلد از 100 متری به این شکله. و همینطور اینجا رویا تاور رو داریم که 5 تاور به هم چسبیده است که نمادش هم ورساچه است. از 1 خوابه تا 3 خوابه واحد داره. از $400 تا $900 هم اجارشه. و همینطور که میبینید ساختمان‌های پارک ویو رو داریم که یه فضای خیلی آرومی داره و ساختمان‌هاش هم بزرگ و دلبازن. هزینه‌شون هم از $800 شروع میشه تا $1600-700. بستگی داره که فول فرنیش باشه یا نه. خب اینم از قیمت‌های گلدزون که همه رو براتون گذاشتم و الان میخوایم بریم راجع به منطقه‌های دیگه صحبت کنیم و اجاره اونجا رو بهتون بگم که تا حدودی چه قیمت‌هایی با هم باشیم. راجع به منطقه گلدزون و اینکه خونه ها شاپشنی داره، بچه منطقه گلدزون وقتی شما خونه اجاره میکنید یا آپارتمان، کلا سکیوریتی داره. سکیوریتی 24 ساعت داره و کسی بدون اجازه شما نمیتونه ورود کنه به خونتون. و اینکه همه تاورها پاییناشون مارکت رو داره. الان حدوداً 1 سالی میشه، 1 سالم که نه کمتر. قیمت آپارتمان ها اینجا مقدار کاهش قیمت داشتیم توی آپارتمان ها. الان میخوام برم آپارتمان های 3-4 طبقه ناز و بختیاری رو بهتون نشون بدم که خیلی مهاجر اونجا هست. یه آپدیت جدید راجع به اربیل بخوام بهتون بدم اینه که برق ناز و بختیاری 24 ساعته شده. نمیدونم تا چه حد اطلاع دارین راجع به برق اربیل. اینو میگم واسه کسایی که نمیدونن، اربیل به 2 صورت برقش تامین میشه. 1 رئیسیه و 2 مولده که رئیسی همون برق دولتی میشه و مولده یه سری دستگاه مولده هست واسه هر ساختمونی که وقتی که رئیسی نیست از مولده استفاده میشه و کسایی که مولده رو ندارن بازم دولت اون مولده رو تامین میکنه واسه شون و هزینه مولده رو جدا میگیرن. الان خوشبختانه یه سری مناطق توی اربیل 24 ساعته شده، در واقع همون رئیسی شده و مولده برداشته شده که بختیاری و ناز جزءش. کسایی که یه جای اقتصادی تری رو میخوان میتونن بختیاری و ناز رو انتخاب کنن چون قیمت ها یه مقدار مناسب تره و از همه مهمتر مرکز قرار شما داره. کارتون هر جا باشه راحت تر میتونید به مسیر کارتون برسید. توی ناز و بختیاری تعداد مهاجرای ایرانی که زندگی میکنن خیلی زیاده و اینکه یه گزینه مناسبیه چه از نظر هزینه و قیمت و لوکیشن واسه ابتدای مهاجرت. اگه نمیخواین زیاد هزینه کنید و جای خیلی لوکسی رو نمیخواین انتخاب کنید، گزینه مناسبی میتونه باشه. الان میریم بهتون نشون میدم. الان داریم میریم به سمت ناز. سمت راستمون این ورودیه، میشه ورودی دریم سیتی که یه
منطقه لوکس اربیل به حساب میاد و جزء گلد. و این آپارتمانایی که دارین میبینید پارک ویو هستن که بازم آپارتمانای لوکس اربیل به حساب میان و جای خوبیه واسه زندگی که همونطور که دیدین قیمتشو براتون گذاشتم، میتونید برین باز ببینید. و پایین پارک ویو پر از شاپ خیلی بزرگه بچه ها، پر از شاپ، بار و کافه، هر چی که فکر کنید این پایین هست، از طلا فروشی گرفته تا مارکت. و ناز میشه پشت این ساختمون پارک ویو. ابتدای ناز از اینجا شروع میشه. خیابون ناز کلا یه خیابونه و پر از آپارتمان های 2 طبقه و 3 طبقه و ایناست که هزینه‌ش هم برای اجاره بین $200 $250 تا $400 و محیطش همینطور که میبینیده. و پشت ناز خونه های ویلایی هست که اکثرا خود اینجایی ها توش میشینن. برای کسایی که میخوان ناز زندگی کنن، اینجا یه باشگاه خیلی مرتبی ساختن حدودا یه 7-8 ماهه که هزینه باشگاه هم فکر میکنم $220 بود یا $250 بود یا $220 بود، ولی با همه چیز دیگه باشگاه خیلی کامله. خب رسیدیم به ته ناز که این ساختمونای جدید رو داریم. بچه این ساختمونا تازه تموم شدن و الان دارن اجاره میدن. قیمت اجاره هاشم از $400 بود تا 700 خورده برای 2 خوابه و 3 خوابه 4 خوابه شون هم دیگه 900,000 بستگی داره که کدوم سمت باشه و ویوش به چه سمتی باشه. اینجا هم گولانو داریم، اینم گولان ماله که یه مال بزرگیه. اومدم سمت استار تاور که دقیقاً میشه روبروی پارک ویو. هزینه اجاره این ساختمون ها که پایینش هم میبینید همه چی هست، از $400 شروع میشه تا $800 و $900. بستگی داره که شما چند خوابه بخواین و اگرم بخواین فول فرنیش باشه اون دیگه فرق داره، ولی قیمت بدون اساسشو من دارم میگم در واقع. و روبروش هم که دریم سیتی ویلا همشون بچه‌ها و ویلاهای خیلی لوکسی داره. الان داریم وارد خیابون بختیاری میشیم. بختیاری چند قسمت داره که به این میگم بختیاری 2 ساید، که اینجا هم اجاره خونه خیلی متغیره، باز هم بین 300 تا حدوداً $500 صحبت میکردم. سامو زنگ زد. خب بچه بختیاری 2 سایت داره، بیستی داره و همه اینا رو براتون توضیح میدم. در واقع خیلی آپارتمان هایی ساخته شده که برای مهاجراست که بیشتر 1 خواب و 2 خوابه و خیلی واسه شون بیزنس خوبیه، چون تو اربیل مهاجر زیاده و رو هوا قشنگ اجاره میکنن سریع. میریم الان داخل 20 متری که دارم بهتون خیابونا رو نشون میدم. میخوام که محیط دستتون بیاد و وقتی که دارم راجع به اجاره ها صحبت میکنم گیج نشین، قشنگ بفهمین راجع به کجا دارم صحبت میکنم و چی میگم. این که راجع به یه سری مناطق دارم صحبت میکنم بچه ها، این منطقه ها فقط به درد ما ایرانی ها و مهاجرا میخوره. برای مهاجرت خیلی مهمه که تو کدوم منطقه میشینی و قطعاً جاهایی که خودشون میشینن یه مقدار بحثش فرق داره. نمیگم این جاهایی که بهتون معرفی میکنم خود این جایی ها نیستن، نه هستن، ولی
تعداد مهاجرا هم زیاده. مثلا شما بخواید برین یه جایی که فقط شما باشین که از یه کشور دیگه اومده باشین، یه مقدار سختتون میشه 100% اوایل مهاجرتتون. به خاطر همین من جاهایی رو بهتون پیشنهاد میکنم که میدونم از خیلی بابت‌ها راحتین و یه سری جاهای اربیل هست که واقعا شما باید از نظر پوششی مراقب باشین، چون اونجا پوشش ها مثل پوشش های ایران تا حدودی حتی بسته تر و مردم مانتو میپوشن، شلوار مانتو، شال و اینا میزنن و وقتی که شما با یه استایل دیگه وارد میشین یه مقدار یکم خودتون میدونید دیگه عجیب تر به نظر میرسه. به خاطر همین این مناطق بیشتر به درد مهاجران میخوره. داریم وارد، یعنی در واقع از دوستایید بختیاری داریم وارد 20 متری میشیم. اینجا 20 بختیاریه. میبینید این ساختمونایی که بالای مغازه هاست، 2 طبقه و 3 طبقه ها، همه برای اجاره است و هلوش قیمت، یعنی یه چیزی که بخوام میانگین بهتون بگم بستگی داره. بعضیاشون میبینید خیلی تمیزه، بعضیاشون میبینید نه قدیمی هست. از $200 هست تا $500، $550 حالا با برق و همه چیز دیگه. خلاصه اینجوریه. این پرچم زرد دارم که میبینید برای انتخاباته که هنوز بر نداشتن و توی بختیاری بیشتر از ناز چیز هست، مغازه هست. میبینید پر از فست فود، رستوران و موبایل فروشی، هر چی، سنتر زیبایی، در واقع مرکز زیبایی، هر چی که فکر کنید اینجا هست. اینجا هم قشنگ واسه خودش یه شهر کامله، یعنی میتونید شما سالیان سال توی بختیاری باشید و اصلا از بختیاری بیرون نرید، چون که همه چی اینجا هست. خب این تا آخر میشه 20 و میره میخوره به خیابون 40 متری و باز هم اینجا هم 20. حالا این 20 بهش میگن 20 مکتب. این خونه رو میبینید، این خونه اجارش فکر میکنم 450 یا $500 و اینا هم همینطور بین 300-400 با این نزدیک رو برم تو تاکسیه و مثلا این خونه ها 300 حدوداً. بعد امکانات خاصی هم ندارن، آسانسور هم ندارن، پله است که باید با پله رفت آمد کنید. ولی اینجا برقش هم که بهتون گفتم 24 ساعته شده. کسایی که میخوان اینجا رو انتخاب کنن واسه زندگی، دقیقاً روبروتون یه مال هست، یه مال بزرگ که حدوداً جدیدم هست. اینم تا اینجا بختیاری رو بهتون معرفی کردم. داریم میریم سمت عنکاوه. حالا جریان عنکاوه چیه؟ بچه ها عنکاوه قبلا که اربیل کوچیک‌تر بود، عنکاوه یه شهر دیگه‌ای بوده و اربیل یه شهر دیگه. کم کم که اربیل بزرگ شده و عنکاوه هم بزرگ شده، در واقع اربیل بیشتر بزرگ شده، چسبیده به عنکاوه و الان این دوتا چسبیدن به هم، یکی شدن. ولی خودشون اینو خیلی از مهاجرا و کسایی که تازه اومدن توی اربیل نمیدونن، ولی خود عنکاوه‌ای‌ها مثلا میخوان برن یه خیابون اونورتر کار دارن، میگن ما داریم میریم اربیل. یا اربیلیا مثلا میخوان بیان تو عنکاوه کار دارن، میگن ما داریم میریم عنکاوه. میدونید یه جورایی جدا میدوننش، اینجوری بهتون بگم. و عنکاوه مسیحی نشینن همشون، کلا عنکاوه‌ای‌ها مسیحی هن و اکثر خونه های عنکاوه ویلاس و فقط یه دونه آپارتمان داره به نام در واقع تاوره که بهش میگن فور تاور و عنکاوه هنوز اون سبک ویلایی و خونه های قدیمی شو داره. تو کوچه پس کوچه های عنکاوه رو بهتون نشون میدم و بهتون میگم اجاره چقدر. اینم از خیابون 100 متری. کلا اربیل نقشش رو نگاه کنید دایره است
و 100 متری اولین خیابون بود که در واقع نوار دور اربیلوس میکرد و بعدش 120 متری ساخته شد و الانم 150 ساخته شده و اگه بخوام پشت سر هم بهتون بگم 150 120 خیابون 100 خیابون 60 متری 40 متری و بین اینا هم 20 متری و این نوارهایی که بهتون گفتم اربیل رو به این صورت در بر گرفتن و از هر طرف شما میتونید یعنی از هر جا برین اربیل رو اشتباه نرفتین به مقصد میرسید چون کلن گرده. الان اطراف اربیل هم خیلی ساختمون اطراف اربیل که چه عرض کنم یعنی یه مقدار از مرکز شهر دورتر خیلی آپارتمان‌های تمیز و جدیدی ساخته شده که اکثرا مهاجرا اونجا هم رفتن ولی یه مقدار دوره دیگه. شما باید هزینه تاکسی یعنی در واقع میتونم بگم باید $100 تا $200 هزینه تاکسی داشته باشین توی ماه، بستگی به رفت آمد خودتون داره. به خاطر همین طرز تفکر من اینجوریه، جایی که داری کار میکنی همونجا خونتو بگیر. حالا دیگه بسته به شرایط هر کس این متفاوته و قیمت اجاره در واقع آپارتمانایی که اطرافن یه مقدار دورترن خب طبعا هزینه پایین تره. اونجا هم بستگی داره که چند خواب شما بخواین اجاره کنید. از استودیو $300 شروع میشه تا حالا 3 خواب 4 خواب $800 $900 میره که اونجا اکثریت کسایی که زندگی میکنن تا اونجایی که من میدونم کسایی هن که تو خونن، مثلا خانم خونن، کار نمیکنن، میدونین چی میگم، میخوان یه جایی با آرامش داشته باشن واسه زندگی، میرن اون قسمت ها. ولی کسایی که کار میکنن باید صبح بیدارشن بیان سر کار تا شب باز همین روتین تکرار میشه، بهترین جا واسه شون همین محدود است. و به نظر من مهاجر وقتی که ابتدای ورودش میاد مرکز شهر خب خیلی چیزا رو میبینه و خیلی آشناییت پیدا میکنه با شهریت اون قسمت و خب به نفعشه. این مناطقی که دارم بهتون نشون میدم همشون انکاون و همه اینجا مسیحی نشینن. ممکنه 10% از افراد اینجا مسیحی نباشن، مهاجر باشن، یا میتونم بگم 20%، ولی اکثرا اینجا انکاویی هن و انکاویی ها اکثرا همینجا زندگی میکنن. اگه اربیل بخوان زندگی کنن قطعا انکاوه رو انتخاب میکنن. مرسی که تا اینجا ویدیو رو نگاه کردین. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب یادتون نره و کامنت بذارید، نظرتون رو به هم بگین تا منم انرژی بگیرم تا ویدیو بعدی. فعلا خداحافظ، دوستتون دارم.